ریزش مو و تمام مسائل در رابطه با مو توی سوجوک تراپی. امروز میخوام در رابطه با این مسئله باهاتون صحبت کنم. این ویدیو رو از دست ندین و تا آخر همراه من باشین تا اینکه بتونین با ریزش موتون مقابله کنین. به نام خدا سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سوجوک و در خدمت شما هستم با یک ویدیوی جذاب در رابطه با سوجوک تراپی. امروز میخوام در رابطه با ریزش مو باهاتون صحبت کنم. مشکلی که خیلیاتون برای من کامنت نوشته بودین و ازم خواسته بودین که در موردش ویدیو تهیه کنم و من الان این ویدیو رو تهیه کردم. شما تا آخر ویدیو همراه من باشین تا مطالب خیلی جالبی که من میگم و ازش بتونین استفاده بکنین. ببینین کلا از دیدگاه سوجوک ریزش مو و اصلا کلا موی سر مربوط میشه به انرژی سرما. انرژی سرما اگه یادتون باشه بهتون گفتم که در رابطه با کلیه و مثانه هستش. یعنی کلیه و مثانه به وجود آورنده انرژی سرما در بدن هستن. پس ما یک کار کلی داریم که باید برای ریزش مو انجام بدیم و کلا همه مشکلاتی که مربوط به مو هست که اون هم در رابطه با کلیه ها و یا مثانه هاست. ببینین مبحث ریزش مو خیلی گسترده است. یعنی شما به طور اصل و اساس باید روی کلیه یا مثانه یا کلا انرژی سرما کار بکنین، ولی ممکنه که ارگان های دیگه هم درگیر مشکل باشن که بتونه باعث ریزش مو بشه. پس بنابراین ویدیویی که من میخوام در رابطه با ریزش مو براتون درست بکنم به یه ویدیو ختم نمیشه. یعنی شما چند تا ویدیو رو باید ببینین تا اینکه کاملا متوجه بشین که ریزش مو رو چجوری میشه درمان کرد یا اصلا کلا مشکلات مربوط به مو رو چجوری میشه درمان کرد. بنابراین من تا جایی که بتونم توی این ویدیو در رابطه با کلیات ریزش مو باهاتون صحبت میکنم. توی ویدیوهای بعدی میخوام در مورد این صحبت کنم که اگر کجای موهای شما ریزش داشت به چه ترتیبی باید باهاش برخورد بکنین. مدل‌های مختلف ریزش مو رو باهاتون مطرح بکنم. بنابراین این ویدیوی منو از دست ندین. اگر هم کانال رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب بکنین که بتونین ویدیوهای بعدی منم ببینین و منو گم نکنین. و مسئله دیگه اینه که اگر که از اطلاعاتی که من توی این ویدیو دادم خوشتون اومد حتما با لایک و کامنت منو حمایت بکنین. خیلی ممنون میشم ازتون چون به من دلگرمی خیلی زیادی میده. خب ببینین همینطور که بهتون گفتم ریزش مو در حالت کلی به انرژی سرما مربوط میشه و شما باید برای برطرف کردن ریزش مو روی انرژی کلیتون کار بکنید. اولین کاری که باید بکنید تقویت کلی است. تقویت کلی با چی؟ با لوبیای مناسب دمای کف پا. حالا از کجا میفهمید لوبیای مناسب دمای کف پا چجوریه؟ دو تا راه داریم برای ریزش مو. یکی این که بیایم طبق معمول کف پا رو چک کنیم ببینیم که اگر سرد بود از لوبیا قرمز استفاده کنیم، اگر گرم بود از لوبیا سفید استفاده کنیم و اگر معتدل بود از لوبیا چیتی استفاده بکنیم. ولی یه راه دیگه ای هم وجود داره که بفهمین کلیتون سرده یا گرمه. به کف سرتون نگاه کنین. اگر کف سرتون براق بود نشون دهنده اینه که شما کلیه هاتون الان گرم شده و ضعیفه. اگر کف سرتون مات بود یعنی کلیه هاتون سرد شده و ضعیفه. بنابراین برای حالتی که کف سرتون براق بود از لوبیای سفید استفاده بکنین و اگر کف سرتون مات بود از لوبیای قرمز. از هر دو تا راه میتونین تشخیص بدین که کدوم یکی از لوبیاها مناسب هستش برای اینکه شما بتونین باهاش کلیه هاتون رو تقویت کنین. این کار رو خیلی خوب زمانی که موهاتون در حال ریزشه میتونین انجام بدین و خیلی خوب جواب میده. به دلیل اینکه همون زمانی که شما موهاتون در حال ریزش هستش شما کلیه هاتون ضعیف شده و میتونین با تشخیص دادن اینکه کلیه‌تون سرد و ضعیفه یا گرم و ضعیف با توجه به لوبیای مناسب کلیه هاتون رو تقویت بکنین. ولی اینم در نظر داشته باشین که همیشه بین 50 تا 100 تا مو اگر ریزش داشته باشه طبیعیه. یعنی در حالت عادی شما حدود 50 تا 100 تا مو از سرتون میریزه و ممکنه حالا بعضی‌هاشو متوجه بشین بعضی‌هاشو متوجه نشین. موقع شستن بره با آب از سرتون خارج بشه یعنی که جاهایی بریزه و
کاملا طبیعیه، ممکنه رو بالشتون یه مقداری بریزه، ولی اگر که دیدین از اون 50 تا یا 100 تا خیلی بیشتر ریخت، متوجه بشین که مشکل ایجاد شده و باید زودتر مشکلتون رو برطرف کنید. حالا علاوه بر این که ریزش مو به کلیه ها ربط داره، گاهی اوقات مثانه هم ممکنه درگیر مشکل باشه. یعنی شما اگر که مثانه‌تون خوب کار نکنه ممکنه که ریزش مو پیدا کنید. یک رابطه مستقیمی داره با تعداد دفعات ادرار کردن شما در طول شبانه روز. یعنی اگر که دیدین موهاتون شروع به ریختن کرده، یه چک کنین ببینین که تعداد دفعاتی که دستشویی میرین و ادرار میکنین چجوریه. اگر خیلی کم شده باشه نسبت به قبل، نشون دهنده اینه که شما مثانه‌تون هم ضعیف شده. مثانه رو قبلا بهتون گفتم نقطه اینجاست انطباقش، و شما اینجا رو باید با یه چیزی مثل پروب یا یه چیزی که ته صافه مثل ته خودکار این قسمت رو ماساژ بدین به این ترتیب و باعث تقویت مثانه‌تون میشه و باعث میشه که ریزش موتون که اگر شدت زیادی داره برطرف بشه. این قسمت رو باید ماساژ بدین. حالا اگر که شما ریزش موتون رو تشخیص دادین که دلیلش چیه، میتونین بر اساس اینکه اون دلیلی که به وجود اومده برطرفش بکنین و بر اساس اون مشکلی که دارین و روش کار میکنین ریزش موتون رو متوقف کنین. مثلا رفتین به پزشک مراجعه کردین، پزشک به شما گفتش که مثلا ریزش موتون هورمونیه. یعنی مخصوصا در مورد خانم ها اگر که هورمون مردانه در بدنشون زیاد ترشح بشه باعث میشه که موهاشون شروع به ریزش بکنه. حالا ما چجوری میتونیم هورمون زنانه رو بیشتر بکنیم که بتونه مشکل ریزش موشون رو برطرف بکنه؟ این کار توی مرحله اول با همون تقویت کلیه انجام میشه، چون که تمام غدد جنسی زنها مربوط به کلیه میشه و کلیه روشون کنترل داره. پس شما اگر که کلیه رو روش کار کردین، علاوه بر اون باید روی تخمدان هاتون هم کار بکنید. تخمدان ها انطباقشون اینجاست، یعنی یکی این قسمت یکی این قسمت. این دو تا قسمت رو ماساژ بدین. همینجوری و شما میتونین با ماساژ دادن انطباق تخمدان ها کاری کنین که هورمون‌های زنانه در بدنتون بیشتر ترشح بشه و جلوی ریزش موتون رو تا حد زیادی بگیره. حالا بعضی چیزای دیگه هم باعث ریزش مو میشه، مثلا مشکلات معده، مشکلات مربوط به نخاع، مشکلاتی که انرژی داغی ایجاد میکنن توی بدن، مشکلاتی که انرژی باد توی بدن ایجاد میکنه و خیلی از این مشکلاتی که ممکنه که همشون باعث ریزش مو بشن. من توی ویدیو بعدی دونه دونه اینا رو براتون تحلیل میکنم و راه حلاشو بهتون میگم. و یک کار دیگه این هم هستش که خیلی خوبه که انجام بدین به طور عمومی برای اینکه موهاتون تقویت بشه و اون هم از ناخن تراپی در حقیقت ایده گرفته شده و اون هم ماساژ اینجوری ناخن هاتون به هم. ببینید به این ترتیب ناخن هاتون رو به هم ماساژ بدین. این کار رو بهتره که صبح‌ها که از خواب بیدار میشین انجام بدین، مثلا به اندازه 3 دقیقه حداقل به این ترتیب ماساژ ناخناتون رو محکم به همدیگه انجام بدین. این کار علاوه بر اینکه خیلی از مشکلات رو توی بدن شما برطرف میکنه، میتونه باعث جلوگیری از ریزش مو و تقویت موهاتون بشه. کار دیگه که میتونیم بکنیم سبز کردن ناخن انگشت شستتون. یعنی این قسمت رو اگر که سبز بکنید باعث میشه که موهاتون به تدریج شرایط بهتری پیدا بکنه و شفافیت پیدا بکنه و یه مقداری از ریزشش کم بشه. چون که کلا تنظیم کردن انرژی باد باعث میشه توی بدن جلوگیری بشه از ریزش مو. حالا راهکارهایی هم وجود داره در رابطه با این که اگر شما موهاتون دچار موخوره شد، اگر موهاتون دچار شوره شد، یا اینکه اگر سفیدی زود هنگام پیدا کردین، اینها رو همه رو کاملا من در موردش براتون توضیح میدم که در هر کدوم از این موارد باید چه کاری انجام. یکی از نکات مهمی که میخوام در موردش بهتون بگم که حتما باید بهش توجه داشته باشین اینه که گردش خون در بدن شما خیلی نقش مهمی رو ایفا میکنه در مشکلاتی که توی بدنتون ممکنه پیش بیاد. ریزش مو هم ممکنه که گاهی اوقات در اثر بدی گردش خون در بدن ایجاد بشه، یعنی که خون به اندازه کافی به پوست سر شما نمیرسه و انرژی که از طریق خون میخواد به سر شما منتقل بشه خوب منتقل نمیشه. بنابراین شما در یکی از مهمترین کارهایی که لازمه برای ریزش موتون انجام بدین اینه که گردش خونتون رو تنظیم بکنید.
با تنظیم کردن گردش خون خودش اتوماتیک میتونه موهای شما رو خوشحالت بکنه و حالت بهتری به موهاتون بده. برای تنظیم کردن گردش خون هم کافیه که انطباق قلبتون رو ماساژ بدین. انطباق قلب و همینطور که بهتون گفتم روی این قسمت هست و این قسمت رو به این ترتیب ماساژ بدین. قبلا در رابطه با انطباق قلب توی ویدیوهای قبلی بهتون گفتم که چجوری میشه انجام داد. به این ترتیب این قسمت رو ماساژ بدین. انطباق قلبتون رو باعث میشه که خون در بدنتون بهتر انتقال پیدا بکنه و مشکلش حل بشه. گاهی اوقات هم ریزش مو در اثر کمبود ویتامین های مختلف توی بدنتون هست که اونو با خوردن ویتامین ها میتونین برطرفش بکنین. پس بنابراین لازمه که قبل از اینکه شروع کنیم به کار کردن روی موهاتون برای جلوگیری از ریزش مو حتما به این توجه بکنین که دلیل و سبب اصلی ریزش موتون چیه. توی ویدیوی بعدی حتما با من همراه باشین چون که میخوام مطالب خاص‌تری رو در رابطه با ریزش مو خدمتتون عرض کنم. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو با من همراه بودین. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.